اما خدا اجازه نمیده امام حسین تموم بشه. بنا نیست تموم بشه، بنا نیست. با خود امام حسین جنگیدن، اما با نام امام حسین نمیشه جنگید. قبل 100 سال توی جای خوندم یکی از نخست وزیرای کشورهای خارج گفته بوده که ما باید کربلا را خراب کنیم، یعنی امام حسین. کوش خودش رفت، اسمش رفت، اسمش هم یادم نیست. شعائر مقدسه امام حسین هم همین، تموم شدنی نیست.